منم از همون متریال استفاده میکنم که بزرگان صنعت استفیکس استفاده میکنم. پس چرا نتیجه و خروجی یه چی دیگه است؟ یعنی انگار نه انگار که کار کردید. باید روی دیدن تمرکز کنید. پس به دیتیل‌ها شاید دقت نکردید. انقدر بعد خون کار کنی روی پوست، انقدر بعد با لاتکس کار کنی، این دستت دیگه روون بشه. ولی صنایع اکشن و استفیکسش نگاه میکنه انگار رو به گوجه فرنگی ریختن می‌زنه. آقا منم از همون متریال استفاده میکنم که بزرگان صنعت استفیکس استفاده میکنن. کمپانی RBFX از همین فوم استفاده میکنه. بقیه شرکت‌ها از همین سیلیکونایی که من استفاده میکنم. پس چرا نتیجه و خروجی یه چیز دیگه است؟ تکنیکر هم دارم رعایت میکنم چون از خودشون آموزش دیدم. ولی یه نتیجه دیگه‌ای داره، یه تکسچر دیگه‌ای داره. دلیلش چیه؟ من میخوام تو این کلیپ بهت بگم که 4 تا دلیل اصلی و عمده داره که دلیل چهارمیش از همش مهمتره. پس با دقت این کلیپ رو ببین اگه دغدغه‌تی سواله. اولین دلیلی که داره اینه که شما باید روی دیدن تمرکز کنید. من میخوام دست بریده شده با شیشه رو بسازم به عنوان یه گریمور. توی فیلم یه سکانسی داریم که قراره قطع شدن رگ یه دست رو نشون بدم. تا من این تصویر رو به شکل واقعی و توی حالت زندگی عادی ندیده باشم چندین بار، نمیدونم اگه یه شیشه بیاد دست رو قطع کنه به چه فرمت این پوست وا میشه. یا اینی که من یادم خودم قدیما میرفتم برای دیدن، میدونستم که این صفحه است بعد اجرا بشه. یه بنده خدایی دیدیم که خدا بیامرزش فوت کرده بود. دزد اومده بود با چوب زده بود تو سرش، جمجمه سرش شکسته بود، رفته بود تو، فوت کرده بود. و قشنگ اونجا تونستم آنالیز کنم، اینو کپچر کنم توی ذهنم که اگه جمجمه سر بشکنه پوست و جمجمه سر تو چه فرمتی قرار میگیره. حالا اگه اونو بخوام بیام استفیکس بسازم، نتیجه و تکسچر ریل و باورپذیر برای بیننده به وجود میاره. گزینه دوم اینه که شما از همون متریال استفاده میکنین ولی به یه سری دیتیل های اون متریال ها دقت نمیکنین. یعنی چی دیتیل ها؟ شما میبینین مثلا یه بزرگی داره استفیکس کار میکنه، از لاتکس داره استفاده میکنه، شما هم دقیقاً دارین از لاتکس استفاده میکنین، ولی مطمئنا نتیجهش یکی نمیشه. چرا؟ چون به غلظت لاتکس دقت نکردی. یه لاتکس داریم که خیلی رقیقه، یه لاتکس داریم که خیلی غلیظه، یه لاتکس داریم که مدیومه. اینا دست شماست که میتونین با غلظت‌ها بازی کنین. مثلا میخوای خراشیدگی درست کنی که تو این کلیپی که واسهتون پین کردم گذاشتم، لینکش هم توی دیسکریپشن هستش. میخواین با خراشیدگی درست کنین، اگه لاتکستون خیلی خیلی رقیق باشه شما باید چندین بار این لاتکس رو بزنین تا حجم بده. خب این چندین بار زدن این دونه زن و لاتکس باعث میشه که خلل فرجی که به وجود میاره رو پوشش بده و دوباره سطحتون فلت بشه و نتیجه کاملا معکوس میده. هیچ اتفاق نیفتاده، یعنی انگار نه انگار که کار کردید. پس باید با لاتکس غلیظ کار کنین که این خلل فرج رو به وجود بیاره. یا اگه ندونین که چقدر باید لاتکس بزنین، یه موقعی باید لاتکس رو تو 2 لایه 3 لایه بزنین خشک کنین. چرا؟ که از مغزش خشک بشه. شما وقتی که بیاین دلمه لاتکس بذارین روی پوست زمان میبره خشک شدنش، روش میبنده، شما فکر میکنید داخلش هم بسته شده. چه اتفاق میفته؟ توی رنگ کردن اون زخم و استفیکستون شما رنگ قرمز میزنید ولی صورتی میده. هر چی قرمز بزنید صورتی میده. چرا؟ چون تو بیسشون سفیدی لاتکس خشک نشده و داره کار شما رو تبدیل به صورتی میکنه. پس به دیتیل ها خیلی باید دقت کنید که روی لاتکس اگه خواستین با پالت سوپرا کار کنی حتما بعد لاتکس چرب شده باشه و خیلی دیتیل های دیگه. پس به دیتیل ها شاید دقت نکردید. سومین چیزی که میخوام بهتون بگم اینه که فکر نکنید که با یه زخم درست کردن، 2 تا زخم درست کردن شما به نتیجه عالی خواهید رسید. این دست در حالت طبیعی فرمان میگیره از مغز و از چشم. وقتی که اینا با همدیگه سینک نشن و فرمان رو در لحظه درست به دست ندن، دست قفل داره کار میکنه. شما میخواین رنگو بذارین روی پوست ولی دستتون قفل کار میکنه. دیدین بازیگرایی که میان جلو دوربین اصولا یه موقع‌هایی به دلتون نمیشینن اون بازیگرا. چرا؟ چون بدنشون قفله، میخوان حرکت کنن بدن حرکت نمیکنه. دست یه گریمور هم همینه، دستت باید پخته بشه. انقدر باید خون کار کنی روی پوست، انقدر باید با لاتکس کار کنی این دستت دیگه روون بشه، به سرعت فرمان چشم به مغز و مغز به دستت بیاد. پس باید به شدت تمرین کنی. فکر نکن که با یه زخم درست کردن و 4 تا زخم درست کردن قراره که استفیکس کار بشه. و اما مطلب چهارم که گفتم از همش مهمتره و قرار آخر کلیپتون بگم، بهتون قولش داده بودم الان میخوام بهتون بگم. فقط اگه تازه اومدی تو کانال من سابسکرایب کن، نظرتو تو کامنت واسم بنویس و با اون لایک قشنگت به ما یه ذره انرژی بده. میری برای گزینه چهارم. گزینه چهارم تنظیم رنگ دوربینتونه.
شما تو حالت عادی ساختین، دیدین تو فیلم و سریالا زیاد دیدین گریمورای به شدت حرفه‌ای سر اون کار بودن، ولی صحنه‌های اکشن و اسفیکسشون نگاه می‌کنه انگار رو به گوجه فرنگی ریختن رو زمین یا یه آب صورتی مثلا آبن‌ها ریخته رو زمین. چرا؟ خون حرفه‌ای بوده، ولی تنظیمات رنگ دوربین درست نبوده یا کالرینگ درست نبوده. حالا ما نمیخوایم بریم در مورد صحنه‌ها صحبت کنیم، میخوام در مورد خودت صحبت کنم. شما اون اسفیکس رو میسازی، عکس رو میگیری. وقتی که عکس میگیری چون تنظیمات گوشی درست نبوده، توناژ رنگ قرمز تو از 1 تا 6 جابجا میکنه، از 6 تا 5 جابجا میکنه و به جای اینکه یه زخم قرمز داشته باشی، یه رنگ قرمز داشته باشی، یه رنگ صورتی خواهی داشت. این عکس ما قراره کپچر بشه و یه چیزی از اون زخمی که درست کردیم و بعداً پاک میکنیم برامون بمونه. پس تو این عکس باید خیلی مراقب تنظیمات و ستاپ رنگ گوشیایی که قراره این پورتفولیوی خودمون ازش داشته باشیم، عکسمون رو داشته باشیم، حواسمون بهش باشه. ان شاءالله که محتوای کاربردی باشه. تمریناتمون رو واسه هم دایرکت کنین. بریم برای آموزش بعدی.